به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. بریم سراغ هفته‌نامه مجموعه آموزشی روز. امروز 21 بهمن 1404 هستش، سه‌شنبه، ساعت 2:30 بعد از ظهر. قیمت دلار 162,000 تومان، متاسفانه تتر هم 165,000 تومانه. لازم به ذکره که این دوتا متغیر، یعنی قیمت نفت برنت در بازار جهانی که در حال حاضر 69 دلاره و قیمت تتر که 164,700 تومانه، دو تا متغیر اصلی و مهم جهت رصد ریسک سیستماتیکه. اگر خدای نکرده ریسک سیستماتیک بخواد افزایش پیدا کنه که احتمالش زیاده، هر دوی اینها ممکنه افزایش قیمت رو تجربه بکنن، ولی در حال حاضر قیمت دلار 162,000 تومان بین 10 تا 15% حباب قیمتی رو داره. متناسب با حبابی که دلار داره، طلای 19,700,000 تومانی هم یه همچین حبابی رو داره و حتی نقره 480 میلیون تومانی هم همین حباب رو داره. یعنی حباب دلار به طلا، نقره و هر چیزی که بر اساس دلار، حتی موبایل، ارزش گذاری میشه، حتی خودرو، این حباب رو داره. این حباب بر حسب ریسک سیستماتیک شکل گرفته، به شرطی از بین میره که ریسک سیستماتیک بخواد از بین بره. تا زمانی که ریسک سیستماتیک وجود داره و افزایش پیدا میکنه، ممکنه حباب هم افزایش رو پیدا کنه. اما اگر در سال جاری دلار بالای 180 190 نزدیک 200 ببینید، یا اگه بالای 200 که هیچی دیگه، احتمال اصلاحش بسیار بسیار زیاده. بنده حدس فاقد اعتبار نظر شخصیمه که ریسک سیستماتیک تا 3 ماه 3 ماه و نیم آینده میتونه وجود داشته باشه. بنابراین در کوتاه مدت هنوز هم ریزرو ها علیرغم اینکه حباب داره میتونه گزینه بدی نباشه. اما نقره رسما جذابیت خودش رو از دست داده به خاطر اینکه حباب داره. نقره در بازار فیزیکی حباب داره، در گواهی سپرده در بستر بورس کالا حباب داره، صندوق نقره هم حباب داره. در حال حاضر رو دلار 165 و اون 82 دلاری بخوایم محاسباتمون رو انجام بدیم، 1 کیلو نقره باید 435 میلیون تومان باشه، شمش 480 میلیون تومان باشه. ولی متاسفانه تو بازار فیزیکی 560 میلیون تومان قیمت میدن، تو بستر گواهی سپرده 570 میلیون قیمت میدن، صندوقای نقره هم هر کدوم 10-15% الا ماشاءالله بالاتر از همین قیمت 560 میلیون قیمت میدن. یعنی صندوقای نقره رسما کیلویی بالای 600 میلیون داره میفته، گواهی سپردن 570 میلیونه و خود شمشم به صورت 1 کیلو فیزیکی اونم 570 میلیونه. 100 میلیون تومان کف حباب نقره تو هر حالت سرمایه گذاری در چه جذابیت نداره. اما این قضیه در خصوص سکه، چه بهار آزادی چه سال ساخت جدید، و در خصوص آب شده صادق نیست، حباب نداره و فقط اون 10 تا 15% دلار حبابش رو به طلا هم منتقل کرده، وگرنه روی دلار 162,500 و اونس 5045 دلار، 5045 دلار قیمت طلای 18 ایار در میاد 19,800 که الان هم 19,720 داره معامله میشه، یا 162,500 ضرب در 50 تقسیم بر 31 103 تقسیم بر 999 ضرب در 920 ضرب در 81334 سکه میشه 197 میلیون و 600 ارزشش، 197 و 900 داره معامله میشه. این دیگه ارزشش، یعنی سکه دیگه هیچی حباب نداره. حباب سکه 35% تخلیه شد رفت، پس حباب نقره هم تخلیه میشه. علت هم داره، نقره در بازار فیزیکی تقاضا داره چون گواهی سپرده تو بورس کالا محدود شده، ولی گواهی سپرده بورس کالا تقاضا داره چون صندوقای نقره پذیرنویسی شده. خود نقره تو بازار فیزیکی حباب داره به خاطر اینکه از منبعی که واردات نقره صورت میگیره که عمدتاً کشور ترکیه برنده ندیره، اونجا خودش داره 1000 دلار با حباب میفروشه. بنابراین نقره یک مقدار زمان میخواد تا حبابش برطرف بشه. در خصوص مس قیمتش 1,800,000 تومان 1 کیلوشه، با دلار 135,000 تومان قیمت گذاری شده و مس 13,000 دلار در بستر بورس کالا. مقدار کمی نقره در کنار طلا و مقدار کمی مس در کنار طلا و نقره ایرادی نداره. مس 1,800,000 تومانی مقدار کمش ایراد خاصی رو نداره و مشکلی هم نداره و ارزان هستش و میتونه گزینه سرمایه‌گذاری بدی نباشه، ولی اون پرپتانسیل بودن نقره رو نداره. برای همین درصد کمی اختصاص دادنش ایراد نداره، چون سال 2026 سال رونق اقتصادی میتونه باشه.
بیایم ببینیم بازار بورس چه اتفاقی افتاد. در هفته‌ای که گذشت ریسک سیستماتیک سایش رو بازار وجود داره. بازار وارد یه فاز جدید شده. فاز جدیدش اینه که خریدار دست کشیده از خرید، صبر کرده ریسکای سیستماتیک برچیده بشه. فروشنده کمی هم تو بازار وجود داره، ولی با حجم فروش کم سهام سنتیمنتش منفیه. یعنی علت منفی بودن این هفته بازار با هفته پیش فرق میکنه. هفته پیش یه عده دوست داشتن بفروشن از سهام بیان بیرون چون ریسک سیستماتیک رو بالا ارزیابی میکردن. این هفته تعداد کسایی که میخواستن بفروشن کم بود، چون کسانی که تو بازار هستن آگاه به ریسک ها هستن و پذیرفتن یا استراتژی معاملات نصف طلا نقره مثل نصف سهام رو رعایت دارن میکنن. بنابراین نگرانی از بابت سهام شهری یا پذیرفته میگه من قیمت پی بی دی 4 پیدا کردم، سهم خوبیه نگهش میدارم، حالا ریسک سیستماتیک میخواد زیاد بشه 4 تا منفی بخوره بعداً برمیگرده فنر جمع میکنه هرچی بازار اصلاح میده. بازار بورس از شاخص 4500 که الان 430 هرچی اصلاح بده فنر جمع میکنه بعداً برمیگرده. اصلاح بازار مثل سال 99 نیست. این بازار اصلاحش فقط به خاطر ریسک نظامیه. دلار شرکت‌ها امروز 136 تومانه و رشد 70-80% در رشد درآمد اکثر شرکت‌ها صورت میگیره و با گذر زمان رشد فروش شرکت‌ها که میتواند رکورد فروششون از تاریخ تأسیس بزنه صورت میگیره و هر فصلی که میگذره رکورد سودسازی شرکت شکسته میشه. بنابراین بازار بورس به فرض اینکه درجا بزنه با گذر زمان پی بی تی تی ام میندازه. اگر اصلاح بشه شدت افت پی بی تی تی امش زیاده، پس شدت فنر جمع کردنش زیاده. از نظر بنده کف ارزش بازار سرمایه شاخص 5.5 میلیون واحد در حال حاضر، یعنی با دلار تقریبا مثلا به شما بگم زیر 100 تومان، بین 95 تا 100 تومان. بنابراین پتانسیل بازار خیلی بالاست به شرطی که سایه ریسک سیستماتیک برچیده بشه و تا زمانی که این سایه وجود داره جلوی رشد افزار گسیختش رو میگیره. ولی هر چی اصلاح بده مخصوصا سهم خوب، اینها اصلاحشون موقتیه. در بین شرکت هایی که در بازار سرمایه وجود داره قاطعانه میتونیم بگیم بنا به فروش دیما و عملکرد 9 ماه شرکت ها صنعت پالایش جزو صنعت برتر بازار سرمایه میتونه طبقه بندی بشه. صنعت روانکار وضعیت بسیار بسیار خوبی داره. صنعت لاستیک با توجه به افزایش قیمتی که گرفته و افزایش سرمایه‌ای که مطرح کردن 3 تا سهم سوگلی خیلی خوب داره. صنعت دوده نیازمند صبر، 3 تاشون فعلا عملکردشون جذاب نبوده، البته که افزایش نرخ گرفتن، البته که فروش دیمای 2 تاشون هم خوب بوده، ولی اینا دیگه میفته برای سال دیگه اوضاعشون خوب بشه. صنعت لبنی، اونایی که C9 هستن که به سلامتی هفته دیگه میرن مجمع، سود سرمایه محورای ارزونی شدن 1200 میلیاردیاش. صنعت زراعت 6-7 تا سهم درست درمون داره و جز صنایع خوب بازار سرمایه است. صنعت سیمان 15 تا شرکت درجه 1 داره و جز صنایع برتر بازار سرمایه است. صنعت حمل و نقل در بخش کشتیرانی تحت تاثیر ریسک سیستماتیک قرار گرفته و این چند وقته مخصوصا تو این 2 هفته اصلاح قیمتی رو تجربه کرده. اگر ریسک برطرف بشه کشتیرانی پتانسیل رشد خیلی بالایی داره. صنعت خودرو، افزایش قیمت ایران خودرو، سایپا، محصولات کارخانه صورت گرفته، بسته است، باز بشه سنتیمنت مثبت داره. صحبت از ارزش دلاری جایگزینی یکی از کارخانه‌های خودروسازی هم صورت گرفته که مثلا میگن آقا 2 میلیارد دلار میارزه. خب اگر مثلا یه شرکتی مثل سایپا 2 میلیارد دلار میارزه، خب سنگ آهنی‌ها باید چقدر بیارزن؟ الان سنگ آهنی‌های بزرگ ما 800,000 دلار دارن معامله میشن. میشه که 3 تا از شرکت‌های سنگ آهنی صادرات محور ما 800,000 دلار باشه و سایپا 2 میلیارد دلار باشه. پس این نشون میده که نه سایپا 2 میلیارد دلار میارزه، ولی خیلی شرکت‌ها هم ارزششون بالاتر از این حرفاست. پس بازار ما از نظر ارزش دلاری که رو 90 میلیارد دلار وایساده پتانسیل تا 250 میلیارد دلار ارزش گذاری رو داره. پی بی تی تی ام 72 به آب خوردن تو یه فصل آتی 2 واحد میتونه بیفته. پی بی فوروارد 6.2 به آب خوردن تقسیم 404 کم بشه بره تو 405، میتونه پی بی فوروارد 4 به شما نشون بده. ولی ما در حال حاضر دنبال شرکتی هستیم با دلار 70-75 تومن 80 تومن بتونه پی بی دی زیر 4 به ما بده که هست تو بازارها، تو سیمانیا هست، تو هولدینگ ها هست و فرصت تو بازار هی داره کم کم یواش یواش زیاد میشه. و قاطعانه به شما بگم در حال حاضر 70 تا 80 تا شرکت بازار سرمایه
وحشتناک جذابن که از نقطه امروز تا سال دیگه بازه بالاتر از طلا میتونن بدن، ولی توی کوتاه مدت دستخوش نوسانات و ریسکا خواهند بود و تحت تاثیر ریسکا قرار خواهند گرفت. بنابراین کسی که در بازار سرمایه هستش باید به استراتژی معاملاتیش پایبند باشه. یک. دوم، پذیرش نوسان و افزایش ریسک رو داشته باشه. دو. سوم، دید سرمایه گذاری بالای 6 ماه داشته باشه. سهام سود نقدی محور بره دنبالش. پی بی دی زیر 4 4.5 5 تونه گزینه‌های خوبی باشه. صنعت لیزینگ، صنعت قند و صنعت بیمه ما اصلا کار نمی کنیم، پس حذفشون میکنیم. تو صنعت پتروشیمی 4 تا سهم خوب داریم، 3 تا هلدینگ خیلی خوب داریم که اوضاع بسیار خوبی داره. توی فلزات اساسی ها 2 تا شرکت خیلی خوب داریم که یکیش بزرگترین سهم بازاری که امروز خریدن بود و یه دونه کوچیک خیلی خوب داریم ولی عمدهشون باید تو آب نمک باشه، سال دیگه اوضاع خیلی خوبی پیدا کنه. تو صنعت ساختمان قاطعانه بگیم نصفشون نصف ارزش واقعیشون دارن معامله میشن، چون قیمت مسکن متناسب با شرایط استگفلیشن، everybody repeat it please، شرایط رکود تورمی، افزایش قیمت مسکن متأسفانه صورت گرفته، ولی خب قیمت سهام ساختمانی هنوز داره درجا میزنه و سهم‌های ساختمانی ما در سال دیگه کف بازاریشون 150% و خیلی زیر ارزش هستن. بعضی از بچه‌ها هم توی بعضی از در واقع لوکیشن های کشور مثلا قیمت خونه بوده 1.500 شده 2 تومن، تعجب میکنه. بابا جان وقتی قیمت دنا پلاس توربو، تارا اتوماتیک و شاهین پلاس نمیدونم سمافیت رایگان دیگه به قیمت مثلا 1.700 داره معامله میشه، شما ملک رو به قیمت 1.500 بد میدن، تعجب میکنی، تعلل میکنی، مثلا تعجب میکنی چرا 500 میلیون گرون شده. اصلا این دیگه فکر داره که شما 2.5 متر ماشینه، خونه 80 متره، حالا بگو مسکن مهره، بگو مسکن ملیه، هر چی که از ظاهره مسکن که داره که ویر شده، دارن زندگی میکنن، با سلیقه باشی راحت میتونی توی زندگی بکنی. یعنی تعجب میکنی که شما ماشین ایرانی رو میتونی تبدیل به خونه بکنی، چرا خونه افزایش تقاضا پیدا کرده؟ خود طرف ماشینشو میده خونه میگیره دیگه رشد افزار گسیخته‌ای که در بازار خودرو صورت گرفت که رسما حباب قیمتی تو اکثر اقلام کالاها، چه از ماشین 1 میلیاردیش بگیر تا ماشین 30 میلیاردیش، همه سوپر حباب شدن و حباب زیادی دارن و هنوزم با افزایش قیمت کارخونه باز هم به این حباب داره دامن میزنه و جلو داره، از دلار هم میدوه جلوتر. خود طرف نگاه میکنه میگه ماشین میخوایم چیکار؟ ماشین یه مش آهن و شلنگ میتونیم بخریم، پاشیم بریم خونمون رو بخریم. پس تقاضا برای ملک ارزان قیمت که نمیتونم بگم ارزنده به نسبت سایر کالاها رسما زیر 10 میلیارد تومان زیاده و ملک زیر 10 میلیارد، زیر 5 میلیارد تو شهرستان، زیر 5 میلیارد تو اطراف دهان، زیر 10 میلیارد تقاضا وجود داره دیگه ماشین چینی هم بهت نمیدن دیگه. پس سهام ساختمانی اینجا داره واگرایی نشون میده، چون سهام ساختمانی هم وابسته به بازار، هم وابسته به بازار مسکنه. دیگه چه صنعتی داریم تو بازار بورس؟ شوینده ها. توی شوینده ها 3 تا سهم خیلی خوب دارید شما. توی شوینده ها 3 تا سهم خیلی خوب دارید که اونا هم اوضاع خیلی خوب دارن. تو کانیای غیر فلزی 4 تا سهم خیلی خوب دارید شما و اونا هم وضعیت بسیار بسیار خوبی دارن. کانیهای غیر فلزی، هولدینگ های بازار سرمایه 7 8 تاشون درجه یکن، واقعا عالیان و به شرکت هایی که دوره مالیشون C9 و افزایش سرمایه مطرح کردن و در مجمع عمومی فوق العاده میگن آقا ما افزایش سرمایه رو تا تاریخ مجمع عمومی ثبت نمی‌کنیم توجه بکنید. به شرکت هایی که اختلاف سهم و حق تقدم زیاد شده توجه بکنید، ممکنه فرصت های خوب به شما بده. اختلاف سهم و حق تقدم زیاد شده فکر نکنید حق تقدم افتاد، نه، علت داره. سود نقدی به سهام تعلق میگیره، به حق تقدم تعلق نمیگیره، علت داره، ولی داره جذابیت ایجاد میکنه و فرصت‌های خوب داره بازار ایجاد میکنه. این جمعی جهات بازار سرمایه است. اگر میخوای تو بازار بورس سرمایه گذاری بکنی، یک، قائم به آموزش باش، ارزش گذاری و بلد باش، تسلط و مهارت داشته باش و تعداد شرکتات زیاد باشه با تنوع صنعت بالا. اگر میخوای آرامش داشته باشی، مبلغی رو سرمایه گذاری بکن که برات پذیرش ریسک رو و نوسان رو داشته باشی. اگر با 50% طلا و نقره 50% سهام استراتژی هستش که آرامش نداری، وزن سهامو کم کن، بیا وزن طلاتو بیشتر کن، رزروتو بیشتر کن، کاتود مصر رو مقدار میتونی بیشتر کنی، نقره اگه حبابش برطرف شد بیشتر کنی، صبر بکنی ریسک برطرف شد برعکس، حالا وزن رزرو رو کم کن، سهامو بیشتر کن.
ولی صفر نکنید طبقه دارایی رو. صفر کردن کار اشتباهیه. صفر کردن کار اشتباهیه، چون در صورت برطرف شدن ریسک یا افزایش ریسک باز هر کدوم بازی خودشونو دارن و اینجوری هم نیستش که دیگه اقتصاد به شما یه فرصتی بده عجیب و غریب که مثلا شما سکه 197 میلیون تومانی و مثلا میگی میشه 30 میلیون. همچین فرصتی دیگه بهت نمیده، تموم شد. یا مثلا سهام 300,000 میلیاردی که 100,000 میلیارد شد 300,000 میلیارد امسال یهو باشه بیاد دوره بشه 100,000 میلیارد، دیگه نمیده این فرصت، تموم شد. دیگه شرکت دیگه 500,000 میلیارد بودن و 1500,000 میلیارد تومنه 1500 قیمت شد، دیگه این دیگه 500 قیمت نمیشه، تموم شد. پس یه همچین انتظار غیر منطقی هم نداشته باشید. ولی در صورت افزایش ریسک داشتن نقدینگی قدرت محسوب میشه، چون رزروها طالب پیدا میکنه و اونایی که ریسک و ریسک هستن مثل بازار سهام و مسکن میتونه تو رکود بده، فرصتای خوب بهت بده. اگر هم که توافقی صورت بگیره، اتفاقات خوب صورت بگیره، ریسکا کاهش پیدا کنه، خب بازار رزروا اوضاعش خراب میشه، دیگه محبوبیت نداره، بازار سهام و ملک اوضاعش خوب میشه. پس شما توی روندی هستی که به نظر بنده به زیر 4 ماه دیگه ریسکا از بین میره، ولی توی این 4 ماه میتونه هر روز افزایش پیدا کنه. بنابراین مواظب خودتون باشید، با خدا باشید که آرامش مطلق داشته باشید و قائم به مطالعه و یادگیری باشید. قدر فرصت ها رو بدونید. در دل ریسکا فرصت های خوبی وجود داره. ارزان ترین سهام رو در شرایط پر ریسک به شما میدن. شرکت خوب و ارزون رو شکار کن، به دید سال دیگه بشین لذتتو ببر. دانش و آگاهی تو زیاد کن، به دید 1 سال دیگه کیفتو بخون. به جای فیلم دیدن و سریال دیدن و وقت گذاشتن تو فضای عمومی و مجازی و الکی وقت تلف کردن، روزی 2 ساعت ویدئوی آموزشی ببین، نیم ساعت کتاب بخون، برای سال دیگه که نقطه عطفی تو زندگیت میتونه باشه تغییر و تحول اساسی ایجاد کن. درصدی از درآمدتو منظم بخر، نترس. سهام خوب، کارخونه خوب هیچ ترسی نداره. خیلی از چیزهایی که تا به امروز خریدیم که هیچ ارزشی در حال حاضر ندارن بهتره. درگیر نوسانات نشید و از هیچ چیزی به جز پروردگار و اعمال خودمون نترسیم. قائم به رفتارمون باشیم، دل مهربان داشته باشیم، امید و انگیزه رو در زندگی همدیگه زنده نگه داریم. امیدوارم بهترین ها نصیبتون بشه. یک مجموعه آموزشی دلی دارید، یک برادر کوچک به همراه تیم نازنینش در خدمت شما عزیزان هستیم. با کد تخفیفی که در بالای سایت مجموعه آموزشی روز وجود داره تا آخر بهمن ماه می توانید تمام دوره‌های آموزشی مجموعه آموزشی روز رو به جز مسیح سبدساز با تخفیف تهیه بفرمایید. مسیح سبدساز مبلغ خیلی ناچیزه دیگه، اونو درگیر این بازی‌ها نکردیم. مستر FIS و FLM 2 تا دوره اساسی آموزش بورس، اولی تحلیلگری، دومی معامله‌گری روانشناسی که دوره فاندامنتال مجموع این دوتاست. تخفیف بیشتر هم داره. حسابدار نخبه برای کسی که میخواد بره سر کار و مسیح ثروتساز برای کسی که طلا نقره و ارز میخواد اشراف داشته باشه. مسیح ثروتساز یک کانال داره، عضویت دائمی داره. بچهای مسیر امشب که این ویدیو رو داری میبینید تو دورتون ملاحظه بفرمایید، یه ویدیو جدید ارزیابی و ارزش‌گذاری صندوق طلا نقره تقدیم حضورتون شده. اون ویدیو رو ببینی پرونده حباب‌های قیمتی نقره و طلا برای تقریبا بسته است. بازم هر سوالی هر مشکلی داشتی رو بستر پشتیبانی پیام ارسال بکنید. مجموعه آموزشی روزهای کاری شنبه تا چهارشنبه 9 صبح تا 5 بعد از ظهر بچه‌ها هستن، ما بقیه روزا همیشه خودم هستم. هر پیامی ارسال بکنید در بستر پشتیبانی 24 ساعت نشده پاسخ میگیری. شرمنده کسانی هستم که نسخه مالی فرستادن، تو این 3 روز تعطیلات حتما تک تک نسخه مالی رو براشون ارسال میکنم. برای همتون از صمیم قلب آرزوی بهترین رو دارم. عزیزمید، مواظب خودتون باشید.